اینجا در چند قدمی شهر کبک آبشاریه که حتی از آبشار نیاگارا هم بلندتره. 830 تا پله است برای فقط رسیدن به اون بالای آبشار. یا میتونین این گزینه رو انتخاب کنین یا اینکه اینجا تلکابین هست، به 1 دقیقه میتونین خودتون رو به اون بالای آبشار برسونین. ببینید انقدر اینجا دفتر آب زیاده پای آبشار موقعی ما نمیتونیم رو بهترسیم در مجبور شدیم که به این حالت بسته بندیش کنیم که خراب نشه، ولی واقعا جا اینجا خالیه. ما بعد از اینکه رفتیم نزدیک آبشار و کلی خیس شدیم تصمیم گرفتیم که حالا بیایم توی صف تلکابین بمونیم و بریم از نمای بالا آبشار رو هم تجربه کنیم. با ما همراه باشید. میریم سمت پل معلقی که 80 متر از سطح زمین فاصله داره و میخوایم اینجا رو از یه زاویه دیگه ببینیم. از نظر من که قطعاً به آبشار نیاگارا نمیرسه و بوحت و عظمتش، ولی خب قطعاً ارزش یک بار اومدن اینجا رو داره و حتما بیاین و تجربهش کنین.